اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، معمولا ما بعض اوقات دعا میخواهی در نزد پروردگار عالم، مشکلات انسان گرفتار میشه و مختلف دعاها رو میخوانه. یکی از علتهایی که بعض اوقات دعا قبول نمیشه، بعض اوقات مصلحت نیه، بعض اوقات از طرف خدا، یعنی خودی خدا نمیخواه که دعای تو قبول چونه و دم خیر تو نیستم. این ده بشه ریزه که است یگو از بابی خیگو چیز میخواه، یگو دختر جوان میخواه یگو جای بوره بابیش نمیله، چرا؟ چون ده خیر یزوسته. لیکن بعض اوقات بعضی از دعاها که قبول نمیشه او به خاطر خودی انسان ها هسته، به خاطر خودی اعمال ازموسته. در منی روایات است که یکی از رکاوٹ های دعایی که گفته روایت گفته النفاق مع الاخوان، کد برادران دینی خو، کد دوست های خو، کد مردم انسان دو چهره باشه، یعنی دو رفتار داشته باشه، دو صورت که داشته باشه، دو روی که داشته باشه. در روایات است که اونهایی که دو زبان داره و دو چهره داره، اونها در عالم برزخ هم دو صورت داره، هم دو چهره داره، هم دو زبان که است داره. اشی پرسان کت مولا چرا ایتر است؟ مگه چون اینها روبروی کد یک دوست خو، کد یک برادر دینی و ایمانی خو یا کد مردم روی برویش مدح مونه، روی برویش تعریف شی مونه، روی برویش بسیار تمجید چی که است مونه، لیکن در پشت چی مذمت مونه، در پشت غیبت مونه، عیب های شرکست بیان مونه. روی برویش میگه هان بالکل تو صحیح میگی، لیکن پس پشت کی موره مگه نه یاری صحیح نموگه. خداوند متعال مو شموره از این صفتی پست و صفتی رذیله ما خود میگم خدا شاهده که انسان واقعا بعض اوقات گرفتار میشه. انسان باید توجه داشته باشه که ما از این صفت پست و رذیله گرفتار نشنی، که روی بروی یک نم نباشی و پس پشت دیگر رنگ باشی. همزو خاطر بعض اوقات دعاهای از ما قبول نمشنه. خدا ما را توفیق بده که ما صحیح بنده الهی و یک صورت والا، یک زبان والا انسان و بنده خدا باشی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.